خوشحالم که در ابتدای دوره جدید پارلمان اروپا با شما دیدار میکنم. در دوره قبلی این پارلمان 2 قطعنامه مبنی بر لیست گذاری تروریستی سپاه پاسداران تصویب کرد. این فرصتی برای مهار جنگ افروزی فاشیسم دینی بود که متاسفانه عملی نشد. همچنین فعال کردن مکانیزم ماشه مسکوت موند. این رژیم از دیرباز صدور بنیادگرایی و تروریسم و جنگ افروزی رو برون رفت جنگ اصلی خودش با مردم ایران و سد بستن در برابر قیامهای اونها میدونه. راستی گناه نایب رئیس پیشین پارلمان اروپا، همین پارلمان، پروفسور آلخو ویدال کوادراس که 1 سال از ترور اون در مادرید میگذرد، چه بود؟ اون در جنگ فاشیسم دینی با مردم ایران در طرف مردم و مقاومت ایران ایستاده بود و ایستاده است. همچنین میخوام اینجا تشکر و سپاسگزاری کنم از آمپارای عزیز برای تمام تلاش‌های 1 ساله که منجر به سلامت کامل دکتر آلخو ویدال کوادراس شد. جنگ با مردم ایران از شروع سال میلادی 2024 با حدود 800 اعدام تا به حال همراه بوده. این موضوع برای پارلمانی که جلودار لغو حکم اعدامه بسیار تعجب آور و تأسف باره و برای مردم ایران و مقاومت اونها که از 20 سال پیش ضرورت لغو حکم اعدام رو در برنامه‌اش اعلام کرده بسیار دردناکه. از 4 ماه پیش که رئیس جمهور جدید این رژیم رو کار اومده تا به حال حدود 500 نفر اعدام شدند. رژیم آخوندی در کارنامه خودش بیش از 100,000 اعدام سیاسی و بیش از 500,000 زندانی شکنجه شده داره. خامنه‌ای بارها گفته که اگر در سوریه، عراق، یمن، لبنان و غزه نجنگه، باید خط دفاعی خودش رو در تهران، اصفهان، شیراز ببنده، یعنی در قلب ایران. قیام‌های سراسری در سالهای 1388، 1396، 97، 98 و سال 1401 گواه همین حقیقت درباره جنگ اصلی این رژیم با مردم ایرانه. همین امروز چند ساعت پیش خبر اومد که هزاران معلم و فرهنگی بازنشسته با فریادهای فریاد از این همه بیداد در مقابل مجلس رژیم به اعتراض پرداختند. به همین دلیل رژیمی که الان با نقض کامل توافق اتمی و با پنهانکاری و طرح‌ها و پیشنهادهای فریبکارانه به پروژه ساختن بمب اتمی که اون رو تضمین استراتژیک بقای خودش میدونه ادامه میده. بله، به کار انداختن بند ماشه و فعال کردن قطعنامه‌های 6گانه اشاره امنیت که باید مدت‌ها پیش انجام میشد، اولین گام ضروری و فوری در این رابطه است. هرچند که خلاصی نهایی از شر یک دیکتاتوری تروریستی اتمی تغییر رژیم به دست مردم و مقاومت سازمان یافته اونهاست. امروز من به خانه دموکراسی اروپا اومدم تا اعلام کنم آتش افروزی و تروریسم این رژیم قابل پایان دادن است. سرنگونی و تغییر دموکراتیک به دست مردم و مقاومت ایران میسر است و این هدف قابل حصول و در دسترس است. به مهمترین عناصر برای رسیدن به این هدف در اینجا اشاره می‌کنم. 1. مردم به شدت ناراضی و خشمگین همراه با
کانون‌های شورشی که در صف مقدم قرار دارند و زنان که اونها رو هدایت میکنند. کانون‌های شورشی اجزای ارتش آزادی بخش ملی ایران هستند. اونها با فعالیت‌های اختناق شکن، نیروی تغییر و رزمندگان آزادی ایران هستند. کلیپ‌های 20,000 اکت و اکسیون اونها در سراسر ایران در گردهمایی تیر ماه گذشته، یعنی سال 1403، در معرض دید همگان قرار گرفت. 2. سازمان مجاهدین خلق ایران با هزاران کادر آزموده، جنبشی با سابقه 60 سال نبرد با 2 دیکتاتوری شاه و شیخ که دوست و دشمن بر نقش محوری اون گواهی می کنند. این کتاب حاوی اسامی 20,000 تن از شهیدان این سازمانه. اون هم در شرایط اختناق تونسته جمع آوری بشه. همون سازمانی که رژیم اون رو دشمن اصلی خودش میدونه و اعلام کرده. این ضمناً علت اصلی شیطان سازی های سرسام‌آور علیه این مقاومته. اشرف سه در آلبانی با 1000 زن قهرمان و نزدیک به 1000 زندانی شکنجه شده در 2 دیکتاتوری شاه و شیخ یکی از مراکز این سازمانه. 3. جایگزین دموکراتیک شورای ملی مقاومت با 457 عضو شامل تمایلات گوناگونه که بیش از 50% اون رو زنان تشکیل میدن. این پایدارترین ائتلاف سیاسی تاریخ ایرانه که 43 سال پیش توسط مسعود رجوی در تهران بنیانگذاری شد. این شورا دارای برنامه‌ها و طرح‌های مشخص از آزادی‌ها و حقوق زنان، خودمختاری ملیت‌ها، تساوی شیعه و سنی و سایر ادیان، جدایی دین از دولت، لغو حکم اعدام و یک ایران غیر اتمی که پیوسته مدافع صلح در خاورمیانه بوده. در ضمن این مقاومت با بهای گزاف نخستین افشاگر برنامه‌ها و تأسیسات پنهان اتمی این رژیم در سال 1381 بوده. 4. مقاومت ایران در 4 دهه گذشته بزرگترین گردهمایی‌های ایرانیان در خارج از ایران رو برگزار کرده که بیانگر پشتوانه عظیم این مقاومت در داخل ایرانه. خانواده‌ها و بازماندگان بیش از 100,000 شهید راه آزادی و صدها هزار زندانی سیاسی در 45 سال گذشته پشتیبانان این مقاومت بوده و هستند. طیف وسیعی از متخصصان ایرانی که در جوامع ایرانیان در 320 انجمن متشکل شدند، بخش مهمی از کادرهای مورد نیاز برای ساختن ایران فردا هستند. این تنها مقاومت بزرگیه که با استقلال و خودکفایی مالی حرکت و فعالیت میکنه. همه هزینه ها از مخارج روزانه تا ارتباطات، انتشارات، گردهمایی ها و تلویزیون 24 ساعته که از 5 ماهواره برای مردم ایران برنامه پخش میکنه توسط اعضا و هواداران همین مقاومت در داخل و خارج ایران تأمین میشن. 5. حمایت جهانی از برنامه 10 ماده‌ای مقاومت ایران برای ایران آزاد که در گردهمایی بزرگ ایرانیان در تیر ماه امسال اعلام شد، شامل بیانیه‌های 34 اکثریت مجالس قانونگذاری اروپا و آمریکا و برخی کشورهای عربی، همچنین بیانیه 137 تن از رهبران پیشین جهان و
80 برنده جایزه نوبل. این حمایت‌ها برای برپایی یک جمهوری دموکراتیکه و تاکید میکنه در ایران نه جایی برای دیکتاتوری دینیه و نه جایی برای دیکتاتوری سلطنتی. دوستان عزیز، در مورد آینده ایران من پیوسته تاکید کردم ما به دنبال کسب قدرت نیستیم، بلکه در پی انتقال اون به صاحبان حقیقی، یعنی مردم ایران و متکی به آرای اونها هستیم. به این منظور طبق برنامه شورای ملی مقاومت ایران بعد از سرنگونی رژیم فرایند انتقال قدرت عبارت است از تشکیل یک دولت موقت به مدت حداکثر 6 ماه که وظیفه اصلیش برگزاری انتخابات مجلس مؤسسانه. دولت موقت به مجرد تشکیل مجلس مؤسسان کنار میره و مأموریت شورای ملی مقاومت ایران به پایان میرسه. حاکمیت به نمایندگان مردم در این مجلس منتقل میشه تا دولت جدید رو به مدت 2 سال برای تدوین، تصویب و رفراندوم قانون اساسی جمهوری جدید برگزینند. بگذارید برای اطمینان خاطر 3 نکته رو در اینجا یادآوری کنم. اول اینکه دیکتاتوری دینی و طرفداران اون میگن که آلترناتیوی وجود نداره. این یک دروغ محضه و مردم و منتخبان جهان همچون که پیش از این گفتم علیه اون برخاستند. دوم، آخوندها میگویند بدون آنها ایران مشابه سوریه یا لیبی و دستخوش هرج و مرج میشه. این اون روی سکه ادعای نبودن آلترناتیوه. وقتی آلترناتیو شایسته‌ای وجود داشته باشه جایی دیگه برای هرج و مرج نیست و میلیون‌ها ایرانی دور از وطن هم با تخصص‌ها و سرمایه‌هاشون به ایران باز خواهند گشت. و سوم، میگویند ایران تجزیه خواهد شد. این هم باز یک دروغ است. در جریان‌های این قیام‌ها هموطنان بلوچ و کرد شعار می‌دادند از کردستان تا تهران و از زاهدان تا تهران جانم فدای ایران. اونها حقوق خودشون رو می‌خواهند و نه تجزیه. و اجازه بدید که در آخر نتیجه گیری کنم که سرچشمه خطای سیاست‌های 3 دهه گذشته درباره ایران نادیده گرفتن همه این حقایقه و آلترناتیویه که برآمد 46 سال مقاومت در برابر رژیم ولایت فقیه به مثابه فاشیسم دینیه و این نبردی برای آزادی و برابری زن و مرد ایرانیه. و باز در اینجا میخوام مثل همیشه تکرار کنم که شعار این جنبش و این مقاومت نه به حجاب اجباری، نه به دین اجباری و نه به حکومت اجباری. و در اینجا ضمن تبریک به رهبری جدید اتحادیه اروپا امیدوارم که با نفی کامل سیاست مماشات یک سیاست قاطع در برابر رژیم تروریستی و جنگ افروز آخوندها به کار بگیره. این هم احترام به خواست مردم ایران برای تغییر این رژیمه و استقرار دموکراسی و حاکمیت مردم و هم ضرورت صلح و آرامش در منطقه و جهان است. از همه شما متشکرم.